از باغ تو یک میوه بچینم چه شود؟ پیش پایی به چراغ تو ببینم چه شود؟ عاشقی را که چنین باد شبگیر دهم، کافر عشق بود گر نشد باد پرست. مرا میبینی و هر دم زیادت میکنی دردم، تو را میبینم و میلم زیادت میشود هر دم. به سامانم نمیپرسی نمیدانم چه سر داری، به درمانم نمیکوشی نمیدانی مگر دردم. نه راست این که بگذاری مرا بر خاک و بگریزی، گذاری یار و بازم پور است تا خاک رهت گردم. ندارم دستت از دامن به جز در خاک و آن دم هم که بر خاکم روان گردی بگیرد دامنت گردم. فرو رفت از غم عشقت دمم دم میدهی تا که دمار از من برآوردی نمیگویی برآوردم. شبی دل را به تاریکی ز زلفت باز می جستم، رخت می دیدم و جامی حلالی باز می خوردم. کشیدم در برت ناگاه شد در تابگی سویت، نهادم بر لبت لب را و جان و دل فدا کردم. تو خوش می باش با حافظ برو گو خصم جان میده، چو گرمی از تو میبینم چه باک از خصمم سردم. ما ز یاران چشم یاری داشتیم، خود غلط بود آنچه میپنداشتیم. تا درخت دوستی کی بردهد حالیا رفتیم و تخمی کاشتیم. چشمت فریب جنگ داشت، ما خطا کردیم و صلح انگاشتیم. فاش میگویم و از گفت خود دل شادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم. طایر گلشن قدسم چه دهم شرف را،
که در این دامه حادثه چون افتادم. من ملک بودم و فردوس بر این جایم بود، آدم آورد در این دی خراب آبادم. سایه توبی و دلجویی، هور و لب حوز، به هوای سر کوی تو برفت از یادم. نیست بر لوح دلم جز الف قامت دوست، چه کنم حرف دگر یاد نداد استادم. کوکب بخت مرا هیچ منجم نشناخت، یارب از مادر گیتی به چه طال زادم. تا شدم حلقه به گوش در میخانه عشق، هر دم آید غمی از نو به مبارک بادم. میخورد خون دلم مردمک دیده سزاست، که چرا دل به جگر گوش مردم دادم. پاک کن چهره حافظ به سر زلف ز اشک، ورنه این سیل دمادم ببرد بنیادم. چو لعل شکرینتت بوسه بخشد، مذاق جان من ز او پر شکر باد. مرا از تو سردم تازه عشقی، تو را هر ساعتی حسانی دگر باد. اگر خونم طلب نیم بوسه صد افسوس، ز حق دهنش چون شکر فرو ریزد. من آن فریب که در نرگس تو میبینم، بس آب روی که با خاک ره برآمیزد. فراز و شیب بیابانش دام بلاست، کجاست شیر دلی که از بلا نپرهیزد. صنما با غم عشق تو چه تدبیر کنم، تا به کی در غم تو ناله شبگیر کنم. دل دیوانه از آن شد که نصیحت شنود، مگرش هم ز سر زلف تو زنجیر کنم. چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست،
سخن شناس نهای جان من خطا اینجاست. در درون من خسته دل ندانم کیست که من خموشم و در فغان و در غوغاست. هر که شد محرم دل در حرم یار بماند، وان که این کار ندانست در انکار بماند. اگر از پرده برون شد دل من ای مکان، شکر ایزد که نه در پرده پندار بماند. صوفیان واسدند از گرو می همه رخت، دلق ما بود که در خانه خمار بماند. محتسب شیخ شد و فس خود از یاد ببرد، قصه ماست که در هر سر بازار بماند. هر میل که از آن دست بلورین ستید، آب حسرت شد و در چشم گهربار بماند. جز دل من که از ازل تا به ابد عاشق رفت، جاودان کس نشنیدیم که در کار بماند. گشتی بیمار که چون چشم تو گردد نرگس، شیوه تو نشدش حاصل و بیمار بماند. از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر، یادگاری که در این گنبد دوار بماند. داشتم دلقی و صد عیب مرا می پوشید، خرق رهنی و مطرب شد و زنار بماند. بر جمال تو چنان صورت چین حیران شد که حدیثش همه جا در در و دیوار بماند. به تماشاگه زلفش دل حافظ روزی شد که باز آید و جاوید گرفتار بماند. مرحبا ای پی که مشتاقان بده پیغام دوست. تا کنم جان از سر رغبت فدای نام دوست. حاله و شیداست دایم همچو بلبل در قفس، توتی طبعم ز عشق شکر و بادام دوست. فکر بلبل همه آن است که گل شد یارش،
که چون اشوه کند در کارش، دلربایی همه آن نیست که عاشق بکشند، خواجه آن است که باشد غم خدمتکارش، جای آن است که خون موج زنه در دل لب، زین تغابن که خزف می شکنند بازارش، بلبل از فیض گل آموخت سخن قرنه نبود، این همه قول و غزل تعبیه در منقارش، ای که از کوچه معشوق ما میگذری، بر حذر باش که سر می شکنند دیوارش، آن سفر کرده که صد غافل دل همره اوست، هر کجا هست خدایا به سلامت دارش، صحبت عافیتت گرچه خوش افتاده ای دل، جانبش عزیز از فرو یگذارش، صوفی سرخوش از این دست که کرج کرد کلا، به دو جام دگر آشفته شود دستارش، دل حافظ که به دیدار تو خوگر شده بود، ناز پرور وصال است مجو آزارش. جز نقش تو در نظر نیامد ما را، جز کوی تو ره گذر نیامد ما را، خواب چه خوش آمد همه را در عهدت، حقم که به چشم در نیامد ما را، سینه مال آمال در دست ای دریغا مرهمی، دل ز تنهایی به جان آمد خدا را همدمی، چشم آسایش که دارد از سپهر تیز رو، ساقیا جامی به من ده تا بیاسایم دمی، زیرکی را گفتم این احوال بین خندید و گفت سب روزی بال عجب کاری پریشان عالمی،
سوختم در چاه صبر، از بهر آن شمع گل شاترکان فارغ است از حال ما. کورستمی در طریق عشق‌بازی، امن و آسایش بلاست. ریش باد آن دل که با درد تو خواهد مرهمی. اهل کام و ناز را در کوی رندی راه نیست. رهروی باید جهان سوزی، نخوامی بیغمی. آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست. عالمی دیگر بباید ساخت و از نو آدمی. خیز تا خاطر بدان ترک سمرقندی دهیم، کز نسیمش بوی جوی مولیان آید همی. گریه حافظ چه سنجد پیش استغنای عشق، کان در این دریا نماید هفت دریا شبنمی. در محفلی که خورشید اندر شمار ذره صد، خود را بزرگ دیدن شرط ادب نباشد. دیدی ای دل که غم عشق دگبار چه کرد، چون بشد دلبر و با یار وفادار چه کرد. آه از آن نرگس جادو که چه بازی انگیخت، آه از آن مست که با مردم هوشیار چه کرد. اشک من رنگ شفقی حافظ بیمهری، طالبی شفقت بین که در این کار چه کرد. برقی از منزل لیلی بدرخشید سحر، وح که با خرمن مجنون دل افگار چه کرد. ساقیا جام میام ده که نگارنده غیر نیست معلوم که در پرده اسرار چه کرد.
که پرنقشد این دایره مینایی، کس ندانست که گردش پرگار چه کرد. فکر عشق آتش غم در دل حافظ زد و سوخت. یار دیرینه بینید که با یار چه کرد. چون چشم تو دل میبره از گوشه نشینم، همراه تو بودنه گنه از جانب ما نیست. روی تو مگر آینه لطف الهیست، حقا که چنین است و در این روی و ریا نیست. صلاح کار کجا و من خراب کجا، ببین تفاوت ره کس کجاست تا به کجا. دلم ز سومه بگرفت و خرق سالوس کجاست. دیر مغان و شراب ناب کجا، چه نسبت است به رندی صلاح و تقوا را. سماع از کجا، نغمه باب کجا. در رفای عشق تو مشهور خوبانم چوشم، شب نشین کوی سربازان و رندانم چوشم. روز و شب خوابم نمی آید به چشم غم پرست، بس که در بیماری هجر تو گریانم چوشم. رشته صبرم به مغراض غمت ببریده شد، همچنان در آتش مهر تو سوزانم چوشم. گرکمیتش که گلگونم نبودی گرم رو، کی شدی روشن به گیتی راز پنهانم چوشم. در میان آب و آتش همچنان سرگرم توست، این دل زار
در شب هجران مرا پروانه وصلی فراز، ورنه از دردت جهانی را بسوزانم چو شمع. بی جمال عالم آرای تو روزم چون شب است، با کمال عشق تو در عین نقصانم چو شب. کوه صبرم نرم شد چون موم در دست غمت، تا در آب و آتش عشقت گدازانم چو شب. همچو صبح هم یک نفس باقیست با دیدار تو، چهره بنما دلبرا تا جان برافشانم چو شمع. سرفرازم کن شبی از وصل خود ای نازنین، تا من آتش مهر تو را حافظ عجب در سر گرفت، آتش دل کی به آب دیده بنشانم چو شمع. آهوی وحشی کجایی؟ مرا با تو چندین آشنایی، دو تنها و دو سرگردان، دو بیکس، دد و دامت کمین از پیش و از پس. بیا تا حال یکدیگر بدانیم، مراد هم بجوییم ار توانیم. پیش از اینت بیش از این اندیشه عشاق بود، مهر و ارزی تو با ما شهر آفاق بود. یاد باد آن صحبت شبها که با نوشین لبان بحث سر عشق و ذکر حلقه عشاق بود. پیش از این که این سقف سبز و تاق مینا برکشن، منظر چشم مرا ابروی جانان تاق بود. از دم صبح ازل تا آخر شام ابد، دوستی و مهر بر یک عهد و یک میثاق بود.
معشوق اگر افتاد بر عاشق چه شد؟ ما به او محتاج بودیم، او به ما مشتاق بود. حسن مهرویان مجلس گرچه دل میبرد و دید، بحث ما در لطف طبع و خوبی اخلاق بود. بر در شاهم گدایی نکته های در کار کرد، گفت بر هر خوان که بنشستم خدا رضا. رشته تسبیح اگر بگس است معذورم بدار، دستم اندر دامن ساقی سیمین ساق بود. در شب قدر ار صبوحی کردمم عیبم مکن، سرخوش آمد یار و جامی بر کنار طاق بود. شعر حافظ در زمان آدم اندر باغ خلد، دفتر نسرین و گل را زینت اوراق بود. ای پادشه خوبان داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد، وقت است که بازایی. دایمم گل این بستن شاداب نمیماند در ایوان، ضعیفان را در وقت توانایی. منم که شهرم به عشق ارزیدم، منم که دیده نیالودم به بد دیدم. وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافریست. رنجیدم به پیر میکده گفتم که چیست راه نجات، بخواست جامی و گفت ای پوشیدن. مراد دل ز تماشای باغ عالم چیست، به دست مردم چشم از رخ تو گل چیدن. به می پرستی از آن نقش خود زدم برام که تا خراب کنم نقش خود پرستیدن. به رحمت سر زلف تو واسقم و ورنه
شنیدم ز خط یار بیاموز مهر بارخ خوب که گرد آرز خوبان خوش است گردیدن مبوس جز لب ساقی و جام می حافظ که دست زهد فروشان خطاست بوسیدن آن که جانب اهل خدا نگدارد خداش در همه حال از بلا نگدارد حدیث دوست نگویم مگر به حضرت دوست که آشنا سخن آشنا نگدارد حضرت دوست که آشنا سخن آشنا نگدارد صنما با غم عشق تو چه تدبیر کنم تا به کی در غم تو ناله شبگیر کنم دل دیوانه از آن شد که نصیحت شنود مگر رشهم ز سر زلف تو زنجیر کنم ای برندان مکنای زاهد پاکیزه سرشت که گناه دگران بر تو نخواهند بشت من اگر نیکم و گر بعد تو برو خود را هر کسی در وعد عاقبت کار که کاش من نگویم که کنون با که نشین و چه بنوش که تو خوددانی اگر زیرک و عاقل باشی به مژگان سیه کردی هزاران رخنه در دینم بیا کز چشم بیمارت هزاران درد برچینم الو ای هم نشین دل که یارانت برفت از یار مرا روزی مبادم دم که بیاد تو بنشینم جهان پیر است و بی بنیاد از این فرهادکش فریاد که کرد افسون
شدم غرق عرق چون گل. بیار ای باد شبگیری نسیمی زان عرق چینم. جهان فانی و باقی فدای شاهد و ساقی که سلطانی عالم را طفیل عشق میبینم. اگر بر جای من غیری گزیند دوست حاکم اوست. حرامم باد اگر من جان به جای دوست بگزینم. صباح الخیر زد بلبل کجایی ساقیا برخیز که غوغا میکند در سر خیال خواب دوشینم. شبرالحل هم از بستر روم در قصر هورالعین. اگر در وقت جان دادن تو باشی شم بالینم. حدیث آرزومندی که در این نامه ثبت افتاد همانا بی غلط باشد که حافظ داد تلقینم. فلک چو دید سرم را اسیر چنبر عشق ببست گردن صبرم به ریسمان فراق. گر پیر مغان مرشد من شد چه تفاوت. در هیچ سری نیست که سری ز خدا نیست. عاشق چه کند گر نکشد بار ملامت. با هیچ دلاور سپر تیر قضا نیست. در صومعه زاهد و در خلوت صوفی جز گوشه ابروی تو محراب دعا نیست. ای چنگ فرو برده به خون دل حافظ
اگر از غیرت قرآن و خدا چون باز میماند زمان سر کن حافظ که گر زنده است باشد درس غم عشق در هر گوشای افسانهای خوانده من ای بی یه صاحب خبر شوی تا راه رو نباشی کی راه بر شوی در مکتبه های پیش دیو عشق هان ای پسر بکوش که روزی پدر شوی سر ارادت ما و آستان حضرت دوست که هرچه بر سر ما می رود ارادت اوست نظیر دوست ندیدم اگرچه عزم هماه نهادم آینه ها در مقابل رخ دوست خرم آن روز کز اینن منزل و ویران بارون راحت جان طلبم و از پی جانانان بار رو گر
چه دانم که به جایی نبرد راه خریب، من به بوی سر آن زلف پریشان بروم. دلم از وحشت زندان سکندر بگرفت، رخت بربندم و تا ملک سلیمان برم. چون صبح با تن بیمار و دل بی طاقت، به هواداری آن سر و خرامان بروم. در ره او چو قلم گر به سرم باید رفت، با دل زخمم که شدیده گریان بروم. نظر کردم گر از این غم به درآرم روزی، تا در میکده شادان و غزل خوان بروم. معاشران گره از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین قصه‌اش دراز کنید. حضور خلوت انس است و دوستان جمعند، و ان یکاد بخوانید و در فراز کنید. رباب و چنگ بانگ بلند میگوید که گوش هوش به پیغام اهل راز کنید. به جان دوست که غم پرده بر شما نداد، گره اعتماد بره تا فکار ساز